دلم نمیخواست نزدیکش باشم، پس تصمیم گرفتم اون شب رو رو مبل بخوابم. مشکل این بود که صدایی که از اتاقمون میومد خیلی بلند بود. وقتی شنیدم ربات گفت بچه خودتون به ساعت نگاه کنین، ساعت 5:51 دقیقه است و من باید تا ساعت 10 یعنی 4 ساعت دیگه این ویدیو رو آپلود کنم. در نتیجه ادیت نداریم، همیشه هم میگم ادیت نداریم ولی بعدش ادیت داریم. خب به صورت خلاصه بهتون میگم امروز یک واقعنیه فوق العاده اسپشیالی داریم به خاطر قسمت 85 و امیدوارم خوشتون بیاد و بریم شروع کنیم. راستی با دوبله مهراد از کانال شرما استوری بهترین دوستم استیسی رفته بودیم کو، فقط همین رو یادمه وقتی بیدار شدم نمیتونستم تکون بخورم، فقط صدای گریه پدر مادرمو شنیدم. دکترها گفتن که مرگ مغزی شده دیگه بیدار نمیشه. بس کن زن، دکتر زر اضافی میزنه. بعد دوست پسرم فرانسیس اومد ملاقاتم. میدونم صدامو نمیشنفی ولی باید کات میکنم، فردا سومی سالگرد آشناییمونه ولی من نمیتونم به خاطر تو بی خیال آیندم بشم، متاسفم دیگه نیستم. واو، من کلا یه هفته تو کما بودم و دوست پسرم با هم کات کرد، دلم میخواست بلند شم و اونم بفرستم بره کما ولی نتونستم. دکترها برای اینکه بهم غذا بدن یه لوله تو گلوم گذاشتن و خیلی درد داشت و بعد حسابی شوکه شدم. چیه لوله میکنن تو حلق؟ وای خیلی وحشتناکه، خدا نیاره یه بار همچین چیزی بکنن تو حلقتون. استیسی بالاخره اومد ملاقاتم، شاید میخواست بهم بگه موقع کوهنوردی چه اتفاقی افتاد. ببین کی اینجاست، مثل همیشه خوشگلی. چقدر چقدر ترسناک بود که مورمورم شد. دکترها چرا تکون داشت میخورد؟ اوکی بهش تقدم کنیم، بهش تقدم کنیم. 85 دیگه از این چیزا باید عادی باشه تو قسمت 85. دکترها میگه مرگ مغزی شدی، چقدر بد، اون همه سال زندگی محشری داشتی، زیبایی، نمره‌های خوب، دوست پسر خوشتیپ و بعد یه اتفاق برات افتاد، یه نفر اتفاقی از رو صخره هلت داد پایین، سرت خورد به سنگ و رفتی تو کما. بعضیا میگن چه غم انگیز ولی من معتقدم حقت بود، اون همه سال به لافزنی‌ها درباره مهمونی و پسربازی گوش میدادم. چه دوست لاشی، چرا هیچ وقت منو دعوت نکردی؟ آها فهمیدم، من فقط بهترین دوست حوصله سربرتم. خب هفته پیش با دوست پسر قبلی فرانسیس قرار گذاشته با هم دیگه رو بوسیدیم، این جمعه قراره برای شب نشینی بیاد خونمون، اون واقعا عاشقمه. عجب، یعنی اینقدر دوست بدی بود که باید از صخره ها پرتم میکرد پایین؟ نه، دلیل این که استیسی رو به مهمونی نمی بردم اینه که هر وقت مست میکنه با دخترهای دیگه دعوا میکنه، حالا هم دیوونگی زندگی منو از بین برده و حتی یه ذره هم پشیمون نیست. با دختر دیگه وقتی مست میکنه دعوا میکنه، این دختر دعواییه در واقعیت و چیز وحشیه، اصلا نباید با این رفاقت میکردی. چند هفته تو رویا میدیدم که زورکی میرم خونش رو انتقام میگیرم، اون باید مثل من بدبخت بشه. ولی زندگی بدتر از این نمیشد چون مامانم فرداش اومد و سرم داد زد. امیدوارم بمیری، داری زندگیمو نابود میکنی. چی؟ اون هنوز دخترمون و منم به خیالش نمیشم. آره چون تو یه بازنده احمقی، با این که مرگ مغزی شده تو بازم رفتی کل پولاتو دادی دکترها که نجاتش بدن، حالا هم فقیریم و کلی بدهی داریم، از این زندگی متنفرم، از تو متنفرم، از اونم متنفرم. نخورا چرا تکون میخوره؟ به مغزی بازی تو نیازی نداری. مسئله نیست، فردا برگاه طلاقمو برات میفرستم. مامانم دیگه نیومد ملاقاتم و خیلی احساس گناه داشتم، انگار تقصیر من بود که مامان بابام جدا بشن. اگه میتونم نه مامان مشکل داشته، ریدم به اون عشقی که داشتن وقتی وضعشون خراب شد، بیا زارت رفت برین به همچین عشقی. انگار تقصیر من بود که مامان بابام جدا بشن، اگه میتونستم به زندگی پایان بدم همین کارو میکردم تا بابام بتونه ادامه بده، ولی به جاش یه دکتر جدید استخدام کرد و متخصص بیماران بیهوشی بود که یه اسکن گرفت که ببینه مغزم چقدر قند مصرف میکنه و به این نتیجه رسید که من مرگ مغزی نشدم. بابام حتی میتونست ازم سوال بپرسه، اگه میخواستم بله بگم باید تصور میکردم دارم یه توپو پرتاب میکنم که مانیتور فعال بشه. ولی بهشون نگفتم استیسی منو از صخره پرت کرده پایین. به هر حال دکتر گفت به زودی از کما خارج میشم، من میخواستم شخصا به خدمت استیسی برسم. ولی بعد یکی اومد تو اتاقم. یعنی کی بود؟ نمیدونم موقع آخرین صحبت اون بیدار بودی یا نه، ولی بهتر اینو بدونی که هیچ کسی حرفتو باور نمیکنه. فهمیدم استیسی بود و شروع که بازمو نشکون بگیره. اگه به کسی بگی بد جور پشیمون میشی. کسافت. میخواستم جیغ بکشم، میخواستم بهش حمله کنم ولی تو بدنم گیر افتاده بودم، مثل یک کابوس بود. یک سال بعد تو کما رفتم، فکر کنم خیلی میفهمن این مثلا، شاید چندین و چند سال بدن رو نتونن تکون بدن، یه چیز توی مایه هاست، خب فقط میشنون
همینه فقط کل هوشیاریشون تو شنیدن و فکر کردنه. یک سال بعد بالاخره از کما بیدار شدم. استیسی اومد بهم تبریک بگه، منم تظاهر کردم از خوشحالی تو بوستم نمیگنجم. اشک شوق الکی و این چیزا. اگه میخواستم ازش انتقام بگیرم اول باید اعتمادشو به دست میآوردم. فکر کنم باورش شد. اوه اوکی. در این حال مامانم هم اومد به دیدنم. سلام عشقم، چطوری؟ آره گم شد. چی میخوای؟ اومدم دخترمو ببینم. تو من بابا رو تو سخت‌ترین شرایط ول کردی. میدونم کن زدم، ولی نمیشه یه فرصت دیگه بهم بدی؟ نه نه اصلا نه. نمیشه. تو فیسبوک دیدم یه شوهر جدید داری. اوه. اول ازش جدا شو بعدن حرف میزنی. اصلا واسه خانمی یه ذره زمان برو. اونم همین کارو کرد. دوازده اون غلط کرد اولا. دوما این که جدا هم بشه بعد سیکشو بزنی. 12 ماه طول کشید تا قانونی طلاق بگیره. ولی وقتی برگه های طلاقشو نشونم داد گفتم اوپس ولش کن. هنوزم نمیخوام برگردی. امیدوارم همونطور که زندگی بابا رو نابود کردی زندگی تو رو نابود کرده باشه. محبه. از اون موقع تا حالا باش حرف نزدم. حالا بذار بگم استیسی چی شد. چندی ما انتقام کشتنشو تصور میکردم. ولی عمرم به خاطرش خودمو بندازم زندان. به جاش به دوست پسرش فرانسیس گفتم که استیسی منو از صخره هول داده بود پایین. کاملا حرفمو باور نکرد ولی قبول کرد یه کاری کنیم. یه میکروفون تو اتاقش قایم کردیم و منتظر بودیم تا اینکه استیسی اومد تا ازش لب بگیره. بعدش من اتفاقی عطسه کردم و از کمد اومدم بیرون. اوه شت، چرا خجالت آور. تو اینجا چی کار میکنی؟ نکنه با دوست پسر من بودی؟ دوست پسر تو؟ همون که به خاطرش من از رو صخره هل دادی پایین؟ اونم چون خودت نمیتونستی به دستش بیاری؟ بدجور دلم میخواست همون موقع همونجا به جرمش اعتراف کنه، ولی خیلی باهوش بود و بدون هیچ حرفی رفت. فقط امیدوارم به کس دیگه آسیب نزنه. حالا اوکی خب خوبه، ولی داستان باید خیلی بدتر از این تموم میشد. سلام، من کلاریسا هستم و این داستان درباره دوست پسر کاملا نابالغمه، دنیس. اون از اونایی بود که هیچ وقت تو کارهای خونه کمکم نمی‌کرد و هر وقت من لباسا رو می‌شستم اون رو مبل نشست و بازی می‌کرد، که البته از دستش عصبانی می‌شدم، ولی هر وقت ازش می‌خواستم کمکم کنه بهم میگفت من یه حساب دارم، کارم خیلی پرسترس و تازه من دو برابر تو پول در میارم، پس منصفانه است که تو کارهای خونه رو بکنی. یعنی چی؟ برو بابا، من ریدم تو این انصافت، باید به اندازه کار کنین، هم اون هم تو مثل آدم، هم تو کارهای خونه هم تو کارهای بیرون کار کنین به اندازه کافی. بابا یعنی هیچ کدوم بیش از حد ازشو پاره نکنه. این خودخواه بودن برینین به اول آخر رابطه. بدتر از این، دوست پسرم عزت نفس کمی داشت و هر وقت درباره بقیه پسرو حرفی زدم حسودی میکرد. یه بار فقط میخواستم برم ملاقات یکی از همکارام تو بیمارستان چون سکته قلبی کرده بود، ولی دوست پسرم دنیس دستمو گرفت و بهم گفت بمونم خونه، چون به قول خودش فقط خرابا هستن که وقتی دوست پسر دارن با بقیه پسرا وقت میگذرونن. خر بود. آره میدونم دوست پسرم دنیس احمق بود و باید همون موقع باش کات میکردم، ولی فکر کنم میترسیدم ولش کنم چون نمیدونستم بازم دوست پسر پیدا میکنم یا نه. چون تو احمق تری. البته یه بار بهم گفت تو بدترین دوست دختر دنیایی. بعدم سرزنشم کرد که بلد نیستم خونه رو درست تمیز کنم. هیچ وقت ازم تشکر نمیکرد. بنابراین بهش گفتم تا وقتی عذرخواهی نکنه و تو کارهای خونه کمکم نکنه باهاش نمیخوابم. اوکی. البته حسابی عصبانی شد و گفت بعد جور پشیمون میشم. پشیمونت میکنم، حالا میبینی. بابا این کلفت گرفتی. What the fuck. یعنی چی؟ عمرم باور کنی بعدش چی شد. چند روز بعدش یه بسته بزرگ به آدرس دنیس اومد دم خونمون. خیلی دلم میخواست بدونم چیه. وقتی دنیس اومد خونه قشنگ جلوی من بسته رو باز کرد و وقتی دیدم چی داخلشه شوکه شدم. یه ربات جنسی دختر بود. دنیس پوزخند زد و گفت وقتی چیزیو که میخوام بهم ندی همین میشه دیگه، نیازی ندارم چون آنا رو دارم. آه براتون میشه اون چیز اسم داشت. به به، منم یه دونه از اینو باید بگیرم. نه نمیگیرم اصلا همچی کاره من. شیت رباته پشمو میفهمه هوش مصنوعی داره. بذار ببینیم در جذاب میشه. و وقتی روشنشگر شروع کرد به حرف زدن از کلماتی استفاده کرد مثل سلام دادی، آماده شیطونی هستی. جوک میدادی. چه خوبه. یس بیبی. خیلی چند شاور بود. اینجا بود که فهمیدم دوست پسرم کاملا روانیه. دلم نمیخواست نزدیکش باشم، پس تصمیم گرفتم اون شب رو رو مبل بخوابم. مشکل این بود که صدایی که از اتاقمون میومد خیلی بلند بود. وقتی شنیدم ربات گفت پسرم داره خونه
بهم ندی. تصمیم گرفتم وسایلمو جمع کنم و برای همیشه ولش کنم. برای آدمای مثل دنیس نمیشه کاری کرد و فکر کنم لایق دوست پسرم که قدرمو بدونه و بلد باشه هوای زنو داشته باشه. به هر حال وقتی دنیسو ول کردم یه پست طولانی تو فیسبوک گذاشت که به همه بفهمونه من چقدر عوضیم. به دروغ گفت کات کردیم چون بهش خیانت کردم، در حالی که اون شبا داشت با یه ربات بهم خیانت میکرد. خب قشنگ بلد ادای مظلوما رو دراره. به خاطر همینم بعضی از دوستام دروغایی که دربارم گفته بودن رو باور کردن. به انت، اولا این که به انت که باور کردن یا نکردن اصلا نباید بر مهم باشه، ولی این دیگه اون ربات رو من نمیتونم مجبورش کنم. با ربات بهت خیانت بشه؟ وای ربات از اینا پسر شما است؟ او شیت، یعنی به ما میشه خیانت کرد؟ خود ذهنم داره چه جوهایی میره. نه هیچی بهش فکر نکنی. و حتی برام پیام من میفرستادن و میگفتم من آدم خیلی بدی هم که به دنیس خیانت کردم. خب من برام مهم نیست که اون دوستای الکیو از دست بدم. فقط از این پشیمونم که بیشتر از 12 ماه با دنیس موندم. واقعا احمقانه بود، ولی شاید نباید انقدر به خودم سخت میگرفتم چون هممون اشتباه میکنیم. به هر حال امیدوارم شما هم یه چیزی از داستانم یاد گرفته باشید. امیدوارم مثل من وقتتون رو برای بازنده‌های نابالغ هدر ندید. واقعا، یعنی بدترین چیزی مثلا اینه که وقتتون رو دارین هدر میدین، ثانیه به ثانیه زندگیتون رو دارین سرش به فک میدین و فقط سعی کنین حالتون تعمی بودین، فقط تجربیات به دست بیارین و بعدش هم برای زندگی های بعدیتون استفاده کنین. نه اینکه با سیاست استفاده کنین و دهن نفر بعدی رو سرویس کنین، ولی دیگه بفهمین، بتونین بشناسین یه فرد اینجوری گیرتون افتاد دیگه باهاش نرین رد دهنتون رو سرویس نکنه. خب بچه هم دارم خوشتون آمده باشه از این قسمتم. لایک و کامنت و نظراتتون حتما فراموش نشه. قرار پارت صدامش یه سورپرایز داشته باشم براتون تو داستانهای واقعی و تا قسمت بعدی. خدا نگهدار شما.